بالا و پایین داره دنیا مگه نه؟ این روزا هم میگذره زهرا مگه نه؟ قول و قرارمون که یادت هست عزیزم، هیچ وقت نمیری تو از اینجا مگه نه؟ دقم نده به خدا مثل تو هم حالم بده، کی آرامش تو به هم زده؟ دقم نده خون زندگیمونو خراب کردن، تو رو ذره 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 آب کردن. دنیا تو رو میگیره مگه نه؟ بری علی میمیره مگه نه؟ دنیا تو رو میگیره مگه نه؟ بری علی میمیره مگه نه؟ بری علی میمیره مگه نه؟